سلام. آره. فکر خارجی هم؟ سلام، چطوری؟ در یوتیوب. چه بیچی اینجا همه الان بگم الان بهت. آره سید جای رسید. تحت به خاطر اتفاقات مختلف و جنگ جهانی ها و فلان اینا این خیلی آسیب خوب شد خانم.
اثر و ساختی از کهن کشور ایران هست که همزمانی به هماوردی سازندگانش با دوران طلایی یونان باعث می شود کاوش در آن شناخت به تو؟
خسته نباشید.